Hello fucking shitting guys. FBI open up. خیلی خوش اومدین به این ویدیو. امروز طبق قولی که تو اون ویدیو قبلی بهتون دادم میخوام یاد بدم چجوری گرین اسکرین رو داخل پریمیر پاک کنید. بزن بریم. میخوای روی با این برنامه صدات خیلی خوشگل روی این آیه بالا بزن. اول از همه ما وارد برنامه ادوبی پریمیر میشیم. فایل رو میزنیم، بخش نیو پراجکت و اونجا یه اسم برای پروژمون انتخاب میکنیم. اگه با ادوبی پریمیر پرو 2020 خیلی علاقه دارید که یاد بگیرید توی کامنت ها به من بگید یا 10 تا لایک به این ویدیو. خب اسمشو من میذارم تست و اینتر رو میزنم. ثبت کنیم که باز بشه. خب باز شد. این بخش نوشته import media to start. برای اینکه خودش گفته فیلمتون رو درگ کنید، منم بهش احترام میذارم و فیلممو درگ میکنم. مثلا این همون همراه یک هدیه است. اینه 3 تا گرین اسکرین و سابسکرایب. اینو که میکنیم درگ میکنیم توی بخش تایملاینمون. همونطور که میبینید اینجا ویدیو ما میاد. مثلا من الان اینو میخوام کات میکنم با شورتکات C کاتش میکنم V دیلیت. اینو ما الان کات کردیم. همونطور که میبینید الان میخوایم یکیشم همونطور که بهتون گفتم پاک کنیم. وقتی که کامل از بین رفت C V شیفت دیلیت. بار قبل دیلیت بود، الان شیفت دیلیت. فرق این دوتا چی بود؟ شیفت دیلیت که بزنید به هم میچسبن. مثلا اگه من بهتون نشون بدم الان اینا بینشون میبینی. الان مثلا این جای من میخوام اینو کات کنم، الان میخوام اینو دیلیت کنم که اینا به هم نچسبن. دیلیت رو میزنم. ولی اگه میخوام اینا به هم بچسبن بعد این دیلیت شیفت دیلیت رو میزنم و اینا میچسبن. اینم یه آموزش خیلی کوتاه. اینو که انتخاب کردیم همونطور که میبینید خیلی راحت این سابسکرایب رو که من براتون قرار دادم. خب من این قسمت رو که معلوم شده میام بخش افکت. الان ما تو بخش ادیتینگه. شما ممکنه تو بخش افکت، گرافیک یا هر چیز دیگه یا اصلا بخش لایبرری خودتون باشین. مهم نیست، فقط برید تو بخش افکت. اگه برای شما افکت نبود میرید تو بخش ویندوز و اینجا افکت رو انتخاب میکنید یا شیفت 7 رو میزنید. بخش افکت باز شد. توی سرچش می‌نویسید اولترا کی به معنی از بین بردن یا همون غیب کردنه. مثلا کالر کی یعنی نامرئی کردن یا از بین بردن رنگ. نخیر یا کروما کی همون کروم پرده و اینا رو پاک. الان توی خود ادوبی پریمیر اسمش اولترا کیه، یعنی بهترین و خفن‌ترین از بین برنده. خیلی ممنون. این من رو قرمز بزنم و قرمز میره. خب شما روی این میزنید، این شکل قلم مکنده رنگ، امیدوارم درست گفته باشم. نخیر. اونو میگیرید روی رنگ سبزتون میزنید. دینگ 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 دینگ. خیلی راحت. خب اگه ببینید این یه کوچولو الان اگه من زوم کنم زوم کنم اینه یه نواره سبزی دور ایناست که ما میتونیم از تنظیمات این بخشا تنظیمشون کنیم. ببینید الان من اینو هرچی کمتر کنم این بالا راحت تر دیده. یا الان میبینید سفید شد، اینو صفر میکنیم، اینم یکم تنظیم بهش میدم. خوبه این.
همینطوری باید روش اینطوری کار کنید. حالا من اینجا رو سریع میکنم. خب خیلی راحت میبینید که دورش این سبزا هم از بین رفت. حالا اگه ببینیم از الان شما تار میبینید فیتش میکنن، این هم روی فول. و حالا ببینید همین راحتی اسکرین قرار میدید. خیلی همینطوری که تو آموزش دیدید خیلی راحت میتونید گرین اسکرین رو پاک کنید. مسلطی به اعدادا من خوشم اومد. خیلی راحت و خوشمزه. اگر این ویدیو خوشتون میاد دکمه سابسکرایب رو بزنید، لایک هم بزنید و زنگوله بغلش هم بزنید که تو همینطوری که داری این ویدیو لامصبی رو میبینی اولین کسی باشی که ویدیوهای منو میبینی بعد پابلیک شدن.